خدمت شما بیننده های گرامی، به ادامه برنامه های ما در ولایت دایکنډي ولسوالی میرامور و در قریه صدخاک خوش آمدید دوستای عزیز. ما امروز در قریه صدخاک آمدیم. در این قریه تا جایی را که ما معلومات گرفتیم از مردم ولسوالی میرامور، یکی از شاعران چهره دست و یکی از شاعران قوی در بخش شعرخوانی و شعرنویسی است که البته این آدم در گذشته هم در برنامه های خیلی کلان اشتراک کرده بودن. آلی مورم قد از این آدم معرفی میشیم، شعرهایش را میشنویم و همچنان شما معرفی شد. تا آخر با ما همراه باشید و یادتون نره که چینل ما را حتما سابسکرایب کنید. تشکر. ما حاجی ناصر ناطقی میراموری زیبا کلام هستیم. یکی از نویسنده های ولایت دایکنډي ولسوالی میرامور. عقب مانی به این کشور تا کی، ببینن آدم و بشر تا کی. به ملک و وطن و کشور بابا، نشد ترقی میسر تا کی. غبار فقر بر رخ ملک و میهن. باید گریه کنم. غبار فقر بر رخ ملک و میهن، ببین هم بیش و هم بیشتر تا کی. رسیده داستان عشق ما پایان، خدا حافظ. سیاه شد روزگارانم، سیاه چشمان، خدا حافظ. سیاه شد روزگارانم، سیاه چشمان، خدا حافظ. باشد کار و بار باشد دریغا، برای طبقه کارگر تا کی. مهاجر می شود از مردم ما، بیرون از خاک در و در تا کی. تا کی. تا کی. دریغا وارثی ویرانی هستیم، در این میهن نامآور تا کی. افغانستان امهد عرفا بود، به پیش دیده اکثر تا کی. استاد ما خود تعریف شما در گذره بسیار زیاد کردیم دیگه، اسم تکمیل شما نمود ذهن ما نبود دیگه. اینا شما بیننده ها یک معرفی شنید. ما حاجی ناصر ناطقی میراموری زیبا کلام هستیم. یکی از نویسنده های ولایت دایکنډي ولسوالی میرامور. شما را مردم گفتن که بسیار شعرهای خوب میخوانید و همچنان مینویسید. هر شعر که ما زیاد نوشته کردیم، در جمع شایدگان بالای 30 کتاب نوشته کردیم در عرصه شعر و ادب همه. دیگه آقای ناطقی، قبل از این که روی از این موضوع بریم دیگه، همین قریه خود از ما یک معرفی کنید و همچنان بگید که مردم فعلا مصروفی چی کار بار هسته. قریه ما بنام قریه صدخاک میرامور. باز کسب کاری مردم زمینداری و مالداری اینا بود و هنوزم دم قسمت ها کار مونه. باز چند سال شده خشکابی اینا پیش آمده، یک ذره کشاورزی و اینا کمتر شده. باز در این منطقه چند دانه خانه هسته؟ در این قریه جمعاً گو 150 خانه همینطور است. حالی بیشتر مشکلات از این مردم چی هسته؟ همین کمبودی آب و اینا بسیار مشکلات زیاد کرده. اگر آب بشه قریه بسیار قریه هزل خیزه، ولی آب نیه. مشکلات فعلا هم کمویه نه؟ کمویه.
خب استاد شما از اول چطور علاقمند از شعرخوانی و شعر نویسی شدید؟ ما دوره حکومت 4 روزه ملایی ما تبعید بودیم در قریه به نام سرنگام شاخی ولسوالی گیزابه. پس اونمونجی کم کم همینطور برای که خود خوره قناعت بدیم یا ساعت خوره تیر کنم یا شعر میخوندیم. سمتر کم همینطور آمد دیگه. شعرخوانی ما بیشتر شد و یک دیگه این که ما یک وقت یک برنامه را رادیو بی بی سی داشت به نام پیک شامگاهی. یک نامه در بی بی سی روان کردیم در پیک شامگاهی. گفتیم که کسی که شاعر نباشه میشود شاعر شد. گفتاری با مطالعه کردن کتابای شعری شعرا با حفظ کردن شعری شعرا که اینا کمک منه در شاعر بودن و شاعر شدن. پس ما همینطور اثر شعرا را زیاد خواندم و اونجا مطالعه کردم. حالا خوب شعر مگم فعلا، البته پیش خود شعر مگم ممکن از نظر ادبا شعر نباشه، ولی بسیار زود مگم، بسیار سریع مگم. به هر حال ما در پیش خود ما شعر دیگه. باز شما بیشتر شعر میخوانید یا شعر مینویسید؟ مینویسم. بیشتر مینویسید نه؟ مینویسم. باز تا حالی چند دونه کتاب نوشته کردید؟ یگان 32 جلد کتاب نوشته کردیم در زبان شعر. 32 جلد نه؟ از کتاباش متأخر چاپ نشده نه؟ نه از اینکه ما بودجه نداریم، جیب خالیه. خب آقای استاد دیگه در می شروع برنامه کدام شعر در مو میخوانید؟ شعر یک شعر به شما بخوانم تحت عنوان شمشیر فکر. شمشیر فکر. میشنم استاد. بیا صدا بیاور از شام و بام نو، در گوش اهل کشور تو با پیام نو. در راه آدمیت بنمات و سیر نیک، سیری که روح بخشد بهر قیام نو. آور درخشش نیک اندر فضای ملک، ایار پرز اخلاص بیند انام نو. شمشیر فکر زیبا برون کن از نیام، تا کیف رو بماند اندر نیام نو. عشق صفا بیاور بر مردمی وطن، از هر اعتبار باشد کن احترام نو. مکر و فریب دور کن از خاک عارفان، با تدبیر و تدبر و هم مرام نو. تا کی اسیر دستی بیگانگان شویم، گاه شرق آمد اینجا گاه غرب چو شام نو. بیا به هم نماییم تکیه بود ثواب، دقت شود به حرف و کلام تام نو. بر دیگران نسازیم ما صحنه را مهیا، خوانن همیشه خوانن ما را غلام نو. پخته بیندیش مردم از بهر ملک خود، گوش کن عزیز دلبر نه این که خام نو. سبوی خود پر سازیم ز می میهن، با جام و ساغر ملک و جام و جام نو. ناطقی مرامور زیبا کلام در، خوش گفته و حقیقت زیبا کلام نو. 8/6/1404. یعنی کتاب تازه نوشته کردی نه؟ این تازه نوشته کردیم. خب دیگه همین کتاب نوشته کردنش ادامه داره دیگه نه؟ آره دیگه. یه وقت قوی نداره. هیچ وقت قوی نمیتونه نوشته کنه. یک کتاب تا چند وقت نوشتم نید؟ او در موضوع چی ذوق مگه گل کنه بسیار زود نوشتم. یک ماه هم طول نمیکشه نه؟ یک ماه نه. خب استاد صاحب دیگه کدام شعر دارید که در مو بخونید؟ شعر زیاد داریم ما، اگر بخواید تا یک ماه شعر بخونیم. نه یک دو داره شعر خوب شه. شعر دیگه داریم تحت عنوان عقب مانی. عقب مانی به این کشور تا کی، ببینن آدم و بشر تا کی. به ملک و وطن و کشور بابا، نشد ترقی میسر تا کی. غبار فقر بر رخ ملک و میهن. باید گریه کنم. آره خون میره کلی آدم.
غبار فقر بر روخی ملک و میهن، ببین هم بیش و هم بیشتر تا کی. نباشد کار و بار باشد دریغا، برای طبقه کارگر تا کی. مهاجر می شود از مردمی ما، بیرون از خاک در و در تا کی. تا کی. تا کی. دریغا وارثی ویرانی هستیم، در این میهن نامآور تا کی. افغانستان مهد عرفا بود، به پیش دیده اکثر تا کی. کنون فقیر و پسمان گشته افسوس، نبینی مثل او دیگر تا کی. کجایید مسئولین ملک زیبا، بیارید ترقی اکثر تا کی. زرای علم و آگاهی در اینجا، شوید حامی صد ثمر تا کی. دهید دستی برادری به هم کش، به این کشور مرد پرور تا کی. به دشمن آورید روز سیاه را، کند گم از خودش او سر تا کی. چه خوش گفته در اینجا ناطقی او، زیبا کلامی با دفتر تا کی. 18/9/1404. این می شعر شما واقعا که کلو شعر خوب شد، گلوی آدم بغض میگیره. دیگه همینطور شعر ندارید؟ شعر داریم؟ یعنی دمی عنوان باشه؟ عنوان وطن؟ ما بیشتر شعرهای وطنیه. خب یگون دیگر هم چشم نابیدار. به کشور چشم نابیدار تا کی. نبین به کشور چشم نابیدار تا کی. ببینید یا اولو الابصار تا کی. ترقی به هر چی نامد در اینجا، نه در امسال و نه در پار تا کی. بشد سوداگهی در شرق و غرب، بوده دیدن همه اون کار تا کی. وطن این سرزمینی مولوی ها، بود بیدر و بیدیوار تا کی. برای لقمه نان مردمی ما، شون آواره خاروزار تا کی. به امریکا و کانادا و آلمان، به اوکراین و روسی تزار تا کی. اگر باشد به میهن کار و پیشه، چرا بیرون دوان چی کار تا کی. وطن دارای آب و خاک زیبا، نشودیم در او با خروار تا کی. بود در دیدل ناطقی اینک، بخوان با دقته هوشیار تا کی. 29/1404. خب این شعرهایش هم قدر کم کمه؟ آره یا کم کم. یا غزله نه؟ خب یا غزله. باز بخونم؟ آره یک دن دیگر هم بخونیم. خیرد آواره. شعرهایش ما درباره وطن آدم دل آدم بخی غمگین میشه. خیرد آواره. خیرد آواره است از سر تا کی. ببین در میهن و کشور تا کی. تزاد و کینه و نفاق و همکین، ببین به بین همدیگر یک سر تا کی. ترقی خواهی از اندیشه ها رفت، به دقت کن نگاه بنگر تا کی. نباشد کاروبار در ملک افسوس، شدن آواره در بدر تا کی. بود بالا علم قومگرایی، تو خود بنگر به چشم سر تا کی. نشد هجگاه میسر می و صحبا، گویا بشکسته شد ساغر تا کی. نیامد طرح خوب و کار و همبار، به ملک و میهنی پدر تا کی. هراس و ترس هم دیگر در اینجا، ببین بنگر پیش و بیشتر تا کی. چرا اینطور شود برگو سوالم، توی دارای عزم و فر تا کی. تمام اهل ملک و کشور و خاک، به هم باشند برادر تا کی. بود دردی دل ناطقی بشنو، که درج کرده تی دفتر تا کی. 16/9/1404. تشکر آقای ناطقی، بسیار زیاد تشکر. دوستای عزیز، کتابایی که آقای ناطقی نوشته کرده این میای دیگه. شما گفتید که 30 جلد کتاب نوشته کرده؟ آره بالای 30 جلد. بالای 30 جلد کتاب نوشته کرده. نه ببینید، ارمغان سخن که بسیار زیاد است. البته نمیشه که تک تک شعرشون میشه بگیم. نوای بابا و نوای عشق.
کلیب کلیب نوش نهاشی کیست بیبی زینب آها این دازو چیزا کتاب نوشته آره بریم دیگه گوهر اندیشه حرف من یا همچنان دیگه دوستای عزیز بسیار زیاد کتاب نوشته کرده رمز بیداری دیگه ببینید چقدر حجم کتاب زیاده یعنی میر آقای ناطقی میراموری زیبا کلام نوشته کرده دیگه همچنان که خورمشگی که میگه هزینهش نداره که میره چوب کنه از ما بخوان یعنی کلا این کتابا رو نوشته کرده یعنی کتاب هم بسیار حجمش زیاده این دوستا با خود شو سومین کتاب که اینجاست بسیار حجمش زیاده در اندیشه ببینید دوستا دوری اندیش دوری اندیش دوری اندیشه آفه سبوی عشق وطن یا مادر از حاجی نطقی میراموری زیبا کلام همین داره دیگه دوستای عزیز تشکر که تا این لحظه ما رو همراهی کردید این هم از برنامه از ما بود که دیدید یا با آقای نطقی میراموری زیبا کلام آشنا شدید البته خیلی از شما شاید یه شخص رو بشناسید به خاطر که قبلا هم در برنامه ها بوده و اشتراک داده شعر خونده دیگه نام شده که میراموری زیبا کلام میگه خیلی کسا میشناسد این از برنامه بود انشالله خوش نمید باشم دیگه منتظر لایک و سابسکرایب و نظریات خوب شما هستیم دیگه تا برنامه بعدی را تا سلام درود بعدی را شما رو به الله پاک میسپارم